درست شد. بریم بعدی. خدمتتون عرض شود که میگه سهمیه این محورهای مختصات را در نقاط A B C قطع می‌کند. مساحت مثلث ABC چند باید است؟ بچه‌ها ببینید اگر من بدون توجه به خدمتتون عرض کنم که ضابطش بخوام این سهمی رو رسم کنم، مثلا ما یه همچین سهمی شاید داشته باشیم. خب به ما چی گفته؟ میگه محورهای مختصات رو در نقاط A B C قطع میکنه. اینجا A، اینجا هم B و اینجا هم C. بچه‌ها مساحت این مثلثه رو از ما میخواد. واضح است دیگه، قاعدتون که میشه تفاضل ریشه ها و ارتفاعتون هم در واقع همون چیه؟ C هستش. پس ببینید الان ارتفاع این مثلثه 9 مشخصه. فقط میمونه این تفاضل ریشه ها. تفاضل ریشه ها شما میدونید میشه رادیکال دلتا تقسیم بر آ، یا میتونید برید مستقیم ریشه ها رو پیدا کنید. خب رادیکال دلتا B2 16 منهای 4 تا آ در چی؟ C. درست شد. بر روی قدر آ هم که چی؟ 2 میشه. بچه‌ها بالا میشه 16 و اینم که 72 میشن چند بچه‌ها؟ 16 و 72 میشن 88. رادیکال 88 چی بچه‌ها؟ دوم. یه 4 اگر بیاد بیرون با این دوم میره میشه رادیکال 22. پس اسمون بچه‌ها میشه 1/2 رادیکال 22 ضرب در 9، یعنی 9 رادیکال 22 چی بچه‌ها؟ دوم. درست شد. خدمتتون عرض کنم که سوال بعدی میگه صفرهای این تابع رو تعیین کنید. خب بچه‌ها x منهای رادیکال x به توان 2 منهای x منهای رادیکال x منهای 6 مساوی با 0. باید صفراشو به دست بیاریم. اگر من x منهای رادیکال x رو t فرض کنم، اون وقت معادله‌مون بچه‌ها میشه t2 منهای t منهای 6 مساوی با 0 و این در واقع است t منهای 3 در t به علاوه 2 مساوی با 0. پس بچه‌ها یه تیمون حتما از 3 و یه تیمون هم هستی بچه‌ها منهای 2. پس x منهای رادیکال x برابر چنده بچه‌ها؟ 3 هستش. خب برای حل این یا میتونید x رو در واقع حدس بزنید یا اینکه واقعا حلش کنید. رادیکال رو میبریم یه طرف، 3 رو میاریم این ور، x منهای 3 به توان 2 میرسونم، x میشه x2 منهای 6x به علاوه 9. پس از اینجا اگر مرتبش کنم میشه x2 منهای 7x به علاوه 9 مساوی با چی؟ 0. خب این هم معادله رو اگر بخوایم حل کنیم میشه منهای b به علاوه منهای رادیکال دلتا b2 49 منهای 36 میشه 13 تقسیم بر 2 2. 7 به علاوه رادیکال 13 دوم. درست شد. یه بارم بچه‌ها 7 منهای رادیکال 13 چی؟ دوم، که فکر نمی کنم مشکلی هم برای ما ایجاد کنه، یعنی زیر رادیکال رو منفی نمیکنه و خدمتتون عرض کنم پس هر دو تا جوابش قبوله. و بعدیش که بچه‌ها باید بریم چی رو حل کنیم؟ در واقع x منهای رادیکال x مساوی با منهای 2 رو حل کنیم. از اینجا x به علاوه 2 میشه رادیکال x به توان برسونم میشه x2 به علاوه 4x به علاوه 4 مساوی با x بیارم یه طرف میشه x2 به علاوه 3x به علاوه 4 مساوی با 0. بچه‌ها این معادله جواب نداره. چرا؟ چون دلتاش خدمتتون عرض کنم منفیه. پس دوتا صفراش همون دوتا صفریه که ما به دست آوردیم. خدمتتون عرض شود که بعدی میگه صفرهای توابع زیر را تعیین کنید. پس ما باید معادله x به علاوه 1 به توان 4 به علاوه x2 به علاوه 2x منهای 5 رو مساوی با 0 رو حل کنیم. خدمتتون عرض شود که برای اینکه بتونیم این معادله رو سریعتر و بهتر حل کنیم، این x به علاوه 1 به توان 4، اگر این رو من بنویسم بچه‌ها x به علاوه 1 به توان 2 میشه x2 به علاوه 2x به علاوه 1، در حالی که اینجا چیه؟ ما یه منهای 5 داریم. پس این رو بنویسم منهای 6 درست میشه، مساوی با 0 میشه. پس x به علاوه 1 به توان 2 رو من t فرض میکنم. پس معادلم میشه t2 به علاوه t منهای 6 مساوی با 0. پس میشه بچه‌ها t به علاوه 3 در t منهای 2 مساوی با 0. پس یه تیمون حتما منهای 3 هستش، یه تیمون هم چنده بچه‌ها؟ 2. پس اگر t منهای 3 است یعنی x به علاوه 1 به توان 2 منهای 3 هستش، امکان نداره. x به علاوه 1 به توان 2 2، پس از اینجا نتیجه میگیریم یه بار x به علاوه 1 رادیکال 2، یه بار x به علاوه 1 منهای رادیکال 2.
پس از اینجا x میشه منهای 1 به علاوه رادیکال 2، از اینجا x میشه منهای 1 منهای رادیکال 2 و این در واقع صفرهای تابع هستن. بعدی رو بچه‌ها ببینید، کافیه شما x منهای 3 رادیکال x به علاوه 2 رو مساوی با 0 بذارید. واضح است رادیکال x رو اگر من t فرض کنم معادلا میشه t2 منهای 3t به علاوه 2 مساوی با 0. مجموع ضرایب صفره، پس یه ریشمون 1، یه ریشمون هم سیاهمه. پس نتیجه میگیریم رادیکال x برابر 1، پس x میشه 1. نتیجه میگیریم رادیکال x برابر 2، پس x مون برابر چی میشه؟ 4 میشه. و خدمتتون عرض کنم که سوال بعدی رو ببینیم. میگه نمودار این از ناحیه در اول دستگاه مختصات نمیگذرد، حدود آ را به دست آورید. بچه‌ها دقت کنید، خدمتتون عرض کنم که اینجا ما باید در واقع دو حالت رو در نظر بگیریم. اگر از ناحیه اول نمیگذره و خدمتتون عرض کنم که سهمیمون رو به پایین باشه دیگه، بدترین حالتش میتونه این باشه، نزدیکترین حالتش این باشه. اگر بخواد رو به بالا باشه حتما از ناحیه اول چیه بچه‌ها؟ عبور میکنه. پس همینجا ما نتیجه میگیریم اولا که آمون باید منفی باشه. خدمتتون عرض کنم که ببینید دو تا ریشه باید چی؟ نامثبت داشته باشه. خب یعنی اینم باشه. ببینید اگر آمون 1 باشه میتونه از مبدأ بگذره. خب پس این حالت رو اگر در نظر بگیرم مشخصا حاصل ضرب ریشه هاش باید مثبت باشه. پس بچه آی منهای 1 آم باید مثبت باشه، سیاهمون. خب ما میدونیم علامت تقسیم مثل علامت ضربه. خب اینم که یه سهمی رو به بالاست، یه ریشش 0 یه ریشش 1، کجا مثبت میشه؟ آی کوچیکتر از 0 یا آی بزرگتر از 1. ببینید همینجا الان با این خدمتتون عرض کنم که اشتراکش میشه آی کوچیکتر از 0. دفعه بعدی که میگیم خب جمع ریشه هاش هم باید چی باشه؟ منفی باشه. اس کوچیکتر از 0 باشه. اس رو اگر کوچیکتر از 0 بذارم یعنی منهای بی آم، یعنی در واقع میشه 2 منهای آ آم. این باید چی باشه؟ کوچیکتر از 0 باشه. یعنی آ در 2 منهای آ باید کوچیکتر از 0 باشه. خب این یه سهمی رو به پایینه، ریشه هاش هم 0 و 2 ان. کجا کوچیکتر از 0؟ آ کمتر از 0 یا آ بزرگتر از 2 که بازم اشتراکش همون فعلا آ کوچیکتر از 0 رو میده. و ضمن این که بچه‌ها دلتاش هم باید چی باشه بچه‌ها؟ مثبت باشه. یعنی آ منهای 2 به توان 2 منهای 4 تا آ در آ منهای 1، این باید چی باشه بچه‌ها؟ مثبت باشه. خب میریم اینو حساب میکنیم، میشه بچه‌ها آ2 منهای 4آ به علاوه 4 منهای 4آ2 به علاوه 4آ، این باید مثبت باشه. این 4آ با این منهای 4آ میره. خدمتتون عرض کنم این میشه منهای 3آ2 میره اونور 3آ2 باید کوچیکتر از 4 باشه. آ2 باید کوچیکتر از 4/3 باشه. پس آ بین در واقع منهای 2 تقسیم بر رادیکال 3 و 2 تا چی؟ رادیکال 3 هستش. خدمتتون عرض کنم که اگر با آ کوچیکتر از 3 فاکتور اشتراک بگیریم پس حدود آ به دست میاد بین 0 و منهای 2 رادیکال 3. درست شد؟